به پایگاه هوایی اودید در قطر حمله موشکی کرد. واشنگتن رسما گفت که این حمله خسارات و آسیبی به پایگاه و نیروهای آمریکایی وارد نکرده، ولی تصاویر ماهواره قبل و بعد از حمله موشکی ایران به این پایگاه نشان می‌دهد که سازه آنتن پوش پایگاه و فضای اطرافش به شدت تخریب شده. ما این تصاویر ماهواره‌ای رو قبل و بعد از حمله موشکی ایران که در 3 تیر ماه یا 23 ژوئن اتفاق افتاد با هم مقایسه کردیم. با مقایسه این تصاویر دیدیم که یک قسمت از این پایگاه اودید آسیب دیده. تصاویری که داشتیم قبل از این حمله، قبل از 23 ژوئن یا 3 تیر، نشون میداد که هیچ جای آسیبی دیده نمیشد، اما بعد از این روز دیدیم که یکی از نقاطی که آسیب دیده مربوط به یک سازه آنتن پوش یا رادیوم که بهش میگن، یک سازه‌ایه که مخصوص آنتن ها ساخته میشه از فایبرگلاس جنسش و کروی شکله و این رو روی آنتن ها در پایگاه های نظامی میکشن که از اونها در برابر آب و هوا، شرایط آب و هوایی محافظت کنه یا استتار کنه و یک حفاظی باشه بین آنتن و فضای خارج از آنتن. و ما تو این تصاویر دیدیم که این یکی از این آنتن پوش که اصطلاحاً بهش میگن آنتن پوش به شدت تخریب شده و ساختمان کنارش هم همینطور تخریب شده. امروز بعد از اینکه این تصاویر رو ما بررسی کردیم، از پنتاگون یا وزارت دفاع آمریکا درخواست کردیم که در مورد این تصاویر و تخریبی که دیده میشه توضیحاتی برای ما بفرسته و اگر نکته‌ای هست رو به ما بگه و آیا جای دیگه‌ای هم تخریب شده یا نه. پاسخی که از سخنگوی وزارت دفاع آمریکا آقای شان پارنل دریافت کردیم این بود که یکی از موشک‌هایی که ایران فرستاد به سمت الاودید اصابت کرده با این پایگاه